1 2 3. فقط با 3 قلم جنس میتونیم یک کیف قلاب بافی خیلی شیک و مدرن و بروز ببافیم. اگر دنبال کسب درآمد هستین، این کیف یکی از بهترین کیف ها برای شما هست. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید که تکنیک های بافت این کیف و نحوه وصل کردن چرم به بافت رو یاد بگیریم. برای شروع کار لازمه که ما یک تعداد زنجیره بزنیم. اگر میخواین کیف متوسطی داشته باشین، مثل من 25 تا زنجیره بزنید. اگر متوسط رو به بزرگ میخواین 30 تا و اگر بزرگتر میخواین 35 تا، دیگه نهایتش 40 تا که کیف خیلی بزرگی رو بهتون میده. خب ما تعداد زنجیره هامون رو میزنیم. من الان 26 تا زنجیره زدم، یعنی من 25 تا زنجیره زدم به اضافه یک زنجیره اضافه که این قانون قلاب بافی هست. این زنجیره اضافه رها میشه، میایم از داخل این زنجیره شروع به بافت پای کوتاه میکنیم. روی هر زنجیره رو یه دونه بافت پای کوتاه میبافیم تا برسیم به سر رجم. خب به آخرین پایه که رسیدیم، داخل این پایه رو باید 5 تا پایه کنار هم ببافین. من یه دونه بافتم، 4 تا دیگه داخل همین پایه میبافم. 1 2 3 و 4. خب حالا از این سمت بافت شروع میکنم. روی زنجیره ها رو بافت پای کوتاه میبافم تا برسم به سر رجم که اونجا هم باید تعداد پایه ها رو افزایش بدم. خب من الان رسیدم به انتهای بافت. داخل این پایه رو هم 5 تا پایه کنار هم میبافم. 1 2 3 4 و این هم 5. بچه ببینید اینجا من دیگه اتصال نمیدم، یعنی میام اینجا از روی همین پایه که اولین پایم هست دوباره بافت پایه کوتاه هم رو شروع میکنم. با پایه بست اتصال نمیدم. خب روی این پایه کوتاه های رج قبل رو دوباره بافت میزنم تا برسم به این 5 تا پایه‌ای که از این قسمت کنار هم بافته بودم. خب به اون 5 تا پایه که رسیدیم افزایش میدیم. روی هر پایه رو 2 تا میبافیم. مجموع پایه هامون میشه 10 تا پایه، یعنی روی هر پایه رو جفت میزنیم. 1 2. روی پایه بعدی 2 تا پایه کوتاه کنار هم. 1 و 2. خب این قسمت رو به این صورت میبافیم. این طرف بافت روی هر پایه یکی یه دونه. به این طرف بافت هم رسیدیم افزایش میدیم، یعنی روی هر پایه رو جفت میزنیم تا مجموع پایه هامون از این قسمت برسه به 10 تا پایه. خب الان میخوام مدل رو شروع کنم. قبلش یه نکته رو بهتون بگم که اگر شما میخواین کیفتون رو بزرگتر ببافین، باید طبق آموزش کفی که توی کانال گذاشتم و توی دیسکریپشن هم لینکش رو براتون قرار میدم، کفی رو باید طبق اون ببافین اگر میخواین کیفتون بزرگتر بشه. ولی اگر میخواین کیفتون اندازه کیف من بشه، یک کیف دوشی جمع و جور بشه، در همین حد کفی که ما بافتیم کافی هست. برای بافت مدل نگاه کنید، ما 2 تا پایه جفت آخر رو که زدیم میایم روی پایه بعدی یه دونه پایه تک میبافیم. خب اینجا 2 تا زنجیره میزنم. 1 2. یه پشت قلاب میدم از کنار همین پایه، از همین جایی که شروع کردم نخ میکشم میارم به سمت بالا، ولی یکی نمی کنم، نخم روی قلاب میمونه. یه پشت قلاب دیگه میدم از قسمت پایین. بعد از این پایه که بافتم 2 تا خونه رها میکنم. 1 2. میام روی پایه سوم نخ میکشم میارم به سمت بالا. الان ببینید 1 2 3 4 5 تا رشته نخ روی قلاب دارم که به شکل همزمان با نخ اصلی یکی میکنم. به این صورت یک پایه میزنم، یک زنجیره که این بافتم تکمیل بشه. حالا ببینید ما 2 تا پایه ای که جا گذاشتیم رو باید ببافیم از پشت کار. خب یه پشت قلاب میدیم از سمت پشت کار. این اولین پایه هست که جا انداختیم، روش رو یه دونه پایه بلند میبافیم. 1 2. دوباره یه پشت قلاب میایم روی پایه بعدی که جا انداخته بودیم. نگاه کنید مشخصه پایه‌ای که ما جا انداختیم، این پایه.
از سمت پشت این رو هم به صورت بافت پای بلند میبافیم. خب یه پشت قلاب میدیم، میایم از داخل این پایه که آخرین پای بلند یعنی نخ کشیدیم آوردیم گذاشتیمش روی قلاب، دقیق از داخل همین پایه دوباره کار رو شروع میکنیم. قلاب رو وارد بافت میکنیم، نخ میکشیم میاریم به سمت بالا، ولی یکی نمیکنیم، یعنی اجازه میدیم نخ روی قلاب بمونه. یه پشت قلاب دیگه میدیم، بعد از این پایه 2 تا خونه رها میکنیم، میایم روی خونه بعدی دوباره نخ میکشیم میاریم به سمت بالا. ببینید این 2 تا پایه‌ای که رها میکنیم همون 2 تا پایه بلندی هستش که از سمت پشت بافته میشه. خب 1 2 تا خونه رها، داخل خونه سوم نخ میکشم میارم به سمت بالا. 5 تا رشته نخ روی قلاب هست، 1 2 3 4 5. این 5 تا رو ما با نخ اصلی به شکل همزمان یکی میکنیم. بعد یک زنجیره میزنیم. حالا از سمت پشت کار این 2 تا خونه‌ای که جا انداختیم رو به صورت بافت پای بلند میبافیم. ببینید پشت قلاب میدیم، از سمت پشت به این صورت نخ رو از داخلش رد میکنیم، 2 تا بافت رو یکی میکنیم. دوباره یک پشت قلاب و این پایه‌ای که جا انداختیم رو به صورت بافت پای بلند میبافیم. خب یک بار دیگه من این طرح گل رو تکرار میکنم. ببینید ما اولین پایه‌ای که میخوایم ببافیم دقیق از داخل همین پایه هست، یعنی پایه‌ای که ما از اینجا نخ کشیدیم آوردیم به سمت بالا. خب میکنید اینجا از اینجا نخ میکشیم دوباره میاریم روی قلاب، ولی یکی نمیکنیم. یه پشت قلاب میدیم، 2 تا خونه رها میکنیم میایم روی خونه سوم نخ میکشیم میاریم به سمت بالا. 5 تا رشته نخ روی قلاب داریم که با نخ اصلی به شکل همزمان اینا رو یکی میکنیم. یک زنجیره، این زنجیره رو نه خیلی شل بزنید نه خیلی سفت، چون تو رچهای بعد این قسمت‌های زنجیره‌ای که میزنیم توی بافت خودش رو نشون میده. حالا از سمت پشت کار این 2 تا پایه‌ای که جا انداختیم رو به صورت بافت پای بلند میبافیم. این 1 و این هم 2. خب رج اول بافت ما به این صورت هست. دور تا دور رو ما به این صورت میبافیم. خب ببینید من دور تا دور رو بافتم، بافت ما به این صورت میشه. حالا باید آخرین گل رو ببافم. ببینید برای بافت آخرین گل من یک پایه از اینجا میگیرم، یک پایه هم از روی اولین گلم که با هم یکی کردم و زنجیره زدم. ببینید یک پایه از اینجا نخ میکشم میارم به سمت بالا، این 2 تا خونه رو رها میکنم. خب برای من 2 تا خونه شده، برای شما اگر 3 تا شده اون 3 تا رو رها کنید، یا اگر یه دونه شده اون یه دونه رو رها کنید. بعد از سمت پشت کار اگر یه دونه دارید 2 بار داخلش بافت بزنید، اگر 3 تا پایه مونده براتون یه دونه رو رها کنید. خب حالا یه پشت قلاب میدم، نکنید این اولین گلی است که بافتم، میام روی این قسمت وسط که بافتم رو یکی کرده بودم و زنجیره زدم، از اینجا نخ میکشم میارم به سمت بالا. دوباره همون 5 تا رشته نخم رو دارم که با نخ اصلی اینا رو من یکی میکنم، یک زنجیره میزنم و اون 2 تا پایه‌ای که جا انداخته بودم رو میبافم. 1 و این هم 2. خب حالا اینجا رو دقت کنید، ما میایم از روی این قسمت ها پایه میگیریم و اون 2 تا پایه بلند همین 2 تا پایه بلندی هستش که ما از این قسمت پشت بافتیم. یعنی چی؟ نگاه کنید من پشت قلاب میدم، میام از روی این قسمت اینجا که زنجیره زدم از اینجا یه پایه دیگه میگیرم، یه پشت قلاب میام روی گل بعدی از این قسمت وسط که زنجیره زده بودیم بافت رو یکی کردیم زنجیره زدیم، از این قسمت هم یک پایه میگیرم، 5 تا پایه یکی میشم، یک زنجیره میزنم. نگاه کنید این 2 تا پایه بلندی که از رج قبل بافته بودم میام روی همین 2 تا پایه بلند رو دوباره از سمت پشت کار بافت پایه بلند میزنم، یعنی روی پایه بلند ها دوباره پایه بلند بافته میشه. این 1 این 2.
دوباره نگاه کنید از داخل همین پایه یه بار نخ میگیرم، یه بار هم از روی گل بعدیم که اینجا هست. خب یه پشت قلاب میدم، میام داخل این گل، نخ رو میکشم میارم به سمت بالا. نخ رو بکشید. خب یه پشت قلاب، میام روی گل بعدی، نخ میکشم میارم به سمت بالا. حالا 5 تا رشته نخم رو یکی میکنم، یه زنجیره میزنم. ببینید ما از سمت پشت کار 2 تا پایه داریم، همون 2 تا پایه بلند رج قبلمون هست. دوباره از سمت پشت روی پایه بلند ها رو بافت پایه بلند میزنیم. دیگه این رج و رج های بعد راحته، چون ما روی گل ها رو دوباره بافت گل میزنیم، روی پایه بلند های رج قبل رو دوباره بافت پایه بلند میزنیم. الان ببینید این رج دوم رو که من کامل کردم، مدل داره بیشتر خودش رو نشون میده. از این قسمت ها یه طرح لوزی روی بافتمون ایجاد میشه. پس برای بافت ما میایم از این قسمت و این قسمت پایه میگیریم، یکی میکنیم. از سمت پشت کار این 2 تا پایه بلند ها رو میبینید، این پایه و این پایه رو دوباره به صورت بافت پایه بلند میبافیم. خب ببینید بچه‌ها، من قسمت ها رو بافتم. این آخرین پایه‌ای هستش که باید ببافم از گل. خب این آخری رو از این قسمت پایه میگیرم و یک پایه هم از اولین گلم میگیرم. ببینید از این قسمت نخ میکشم میارم به سمت بالا و از روی گل اولم از اینجا، حالا نخام رو همه رو یکی میکنم، یه زنجیره میزنم و از سمت پشت این 2 تا پایه بلند ها رو دوباره به صورت بافت پایه بلند میبافم. بافت مدل کیف ما به همین صورت هست، یعنی ما از این قسمت ها دونه میگیریم، پایه میگیریم، میبافیم، یکی میکنیم، بعد از سمت پشت این 2 تا پایه بلند رو میبافیم. تا چند رج که بافته بشه مدل خودش رو نشون میده. ببینید یک مدل خیلی خوشگلی هست، ترکیبی از طرح ستاره و لوزی هست این بافت. حالا این طرح رو تا اندازه‌ای که مد نظرتون هست بلندای کیفتون بشه به این صورت ببافید. قبل از اینکه ادامه آموزش رو بهتون بگم، ممنون میشم که با لایک کردن از این پست حمایت کنید. ببینید من بلندای کیف رو بافتم، طرح به این صورته. گفتم چند رج که ببافیم مدل خودش رو کاملا نشون میده. بافت من الان نگاه کنید، از اینجا که قسمت بالای کارم هست تا قسمت پایین که کفی هم جزو کار باشه 18 سانت شده. خب این دیگه از نظر من کافیه، دیگه نمیخوام از این اندازه من این طرح رو بلندتر ببافم. حالا شروع میکنم 2 الی 3 رج بافت پایه کوتاه روی این قسمت ها میبافم و اون قسمت درب چرمی رو روی بافتم وصل میکنم. ما آخرین رج گل رو که بافتیم، 2 تا پایه بلند رو بافتیم، دیگه اینجا بافت مدل نمیزنیم، میایم داخل این پایه که همیشه مدل رو میبافتیم شروع به بافت پایه کوتاه میکنیم. ببینید این گل هایی که با هم یکی شدن، پایه هایی که با هم یکی شدن و این گل رو تشکیل دادن، از اینجا ما کار رو شروع میکنیم. یه پایه کوتاه روی این قسمت ما میبافیم. 2 تا پایه بلند ما از این قسمت پشت داشتیم، این 2 تا پایه بلند ها رو هم میبافیم. این یک، این دو. دوباره میایم روی این قسمت که گل یکی شده یک پایه رو میبافیم. بعد 2 تا پایه بلند، 1 و 2. حواستون باشه که این پایه این جزو بافت نیست. خب ما 2 تا پایه بلند داریم، 1 دونه بافت گل. میایم دقیق روی بافت گل رو یه دونه میبافیم، روی پایه بلند ها هم روی هر کدوم از پایه ها یه دونه بافت پایه کوتاه میبافیم. توی این رج ما به این صورت کار رو تکمیل میکنیم. به این صورت میشه. خب ببینید من یک رج رو بافتم، رسیدم به سر رجم. اینجا میام روی اولین پایه رو دوباره بافت پایه کوتاه میبافم، یعنی با پایه بست اتصال نمیدم. خب ما اگر بخوام توی این رج روی تمام پایه ها بافت پایه کوتاه بزنیم، قسمت بالای کار نسبت به پایین یک مقدار گشادتر میشه. حالا توی این رج ما پایه ها رو کاهش میدیم. کاهش دادن به این صورت هست که ما 15 تا پایه رو میبافیم، یه دونه رو جا میذاریم و نمیبافیم. ببینید من الان یه دونه رو بافتم، 14 تا پایه دیگر رو میبافم به صورت بافت پایه کوتاه و از رج قبل
روی پای کوتاه‌های رج قبل دوباره بافت پای کوتاه میبافم. ببینید من 15 تا پایه بافتم، پایه بعدی رو نمی بافم. اینجا این پایه میشه نمی بافم، مستقیم میام روی پایه بعدی. خب وقتی این پایه رو می بافین، چون ما یک فضایی رو اینجا جا انداختیم، نخ رو بکشید که اینجا بسته بشه. خب زیاد فضای خالی داخل بافت مشخص نشه. دوباره این اولین پایه بود من بافتم، 14 تا پایه دیگه می بافم، بعد یک پایه جا میذارم دقیق مثل این قسمت. حتما نخ رو بکشید که سوراخ روی بافت نیفته. خب ببینید من یک رج رو هم بافتم، چون پایه کم کردم قسمت بالا با پایین تراز شده. خب حالا شروع میکنم. یک رج یا 2 رج دیگه اگر دوست داشته باشین میتونید پایه کوتاه روی این پایه ها دوباره ببافین و هیچ پایه دیگه کم نمیشه. ما یک رج رو کامل میبافیم، هیچ پایه کم نمیکنیم. اگر دوست داشته باشین میتونید یک رج دیگه هم ببافین، بعد نخ رو قطع کنین. خب ببینید من یه رج دیگه بافتم و دیگه کار رو ادامه نمیدم. آخرین پایه کوتاه رو که بافتین نخ رو قیچی کنید، از داخل بافت آزاد کنید و از سمت داخل کیف بیاین داخل این پایه کوتاه. از سمت داخل کیف این نخی که قطع کردین رو بیارین به داخل کیف و از داخل یکی دو تا از این خونه ها رد کنید، سرش رو باز کنید، گره بزنید و اضافه رو قیچی کنید. قبل از اینکه نحوه وصل کردن این قسمت درب چرمی روی بافت رو بهتون آموزش بدم، ممنون میشم که نظرات خودتون رو در مورد آموزش تو قسمت کامنت ها بهم بگین. برای دوختن قسمت چرم ما باید با کمک سوزن پلاستیکی و نخ همرنگ کیفمون این کار رو انجام بدیم. درب رو به این صورت روی بافت قرار میدیم. ببینید این درب طوری هستش که شما میتونید به سمت پایین تر کار هم بیارید، ولی خب به نظر من یک مقدار بالاتر باشه کیف شکیل تر میشه. بعد به سمت پشت کار برمیگردونید، این رو نکنید جاش اینجا میشه، دقیق باید وسط کیف قرار بگیره. این رو با دست نگه دارید، از سمت داخل سوزن رو از داخل بافت و قسمت چرم باید رد کنید. انتهای نخ رو گره بزنید. ببینید اولین خونه رو که میخوایم بدوزید یک بافت به سمت راست کار بیاین که این قسمت در کاملا روی بافت فیکس بشه به این صورت. خب حالا ما سوزن رو دوباره از این قسمت میاریم به سمت بالای کار و میریم داخل خونه بعدی. خب میریم داخل این خونه و به این طرف میایم به سمت راست به این صورت. دوباره از داخل این خونه سوزن رو میاریم به سمت بیرون، خونه بغلیش از سمت راست، آخرین خونه هم به همین صورت. حالا از سمت بیرون کیف یعنی از اینجا سوزن رو رد میکنیم و یک بار هم این طرف رو میدوزیم مثل شروع کار که چرم کاملا روی بافت فیکس بشه. بعد از سمت داخل این نخ رو از لابلای بافت رد میکنیم و اضافه نخ رو قیچی میکنیم. خب برای دوختن قسمت جلو که به این صورت مگنت داره، ما قسمت چرم رو روی بافت نگه میداریم و با کمک نخ و سوزن معمولی دیگه این قسمت رو با کمک نخ و سوزن معمولی میدوزیم. ببینید این قسمت ها خودش جای دوخت داره و ما به راحتی میتونیم این رو روی بافت بدوزیم.
خب این قسمت جلو هم روی کیف به این صورت دوخته میشه. برای وصل کردن بند نگاه کنید به این صورت مد برداره، این باز میشه و از قسمت کناره ها میره داخل بافت و فیکس میشه. این قسمت به اینجا و این قسمت هم به این طرف. بند هم ببینید سگک داره و شما میتونید تنظیمش کنید، بند رو کوتاه‌تر یا بلندتر کنید. اگر دوست داشته باشین که به داخل کیفتون آستر هم بزنید، آستر رو باید دولا کنید، اندازه کیفتون برش بزنید، قسمت بالای آستر رو لبش رو بدوزید که تمیز بشه، بعد کناره ها رو بدوزید، یعنی که آستر کیسه‌ای. بعد میذارین داخل کیفتون و از این قسمت داخل به کیفتون با نخ نامرئی بدوزید که کارتون تمیز بشه. خب این هم از آموزش این کیف زیبامون. ازتون ممنونم که وقت گذاشتین و تا اینجای آموزش با من همراه بودید. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوها شما از آموزش ها با خبر بشید.